تقریبا نزدیک به 60 تاور ما اریکشن شده، 110 تاور ما RCC میگیم ما که فاندیشنای شده، 110 تاور ما بک فیلینگ شده که از او جمله 11% کار ما در اریکشن پیش رفته و 19% هم در بخش فاندیشن ها کار ما پیش رفته. اوس به حال مونږ د بک فیلینگ او ارتنګ لاینونو په کار نه بوختي او چې بک فیلینگ د فایو استقامت لوړوي او ارتنګ لاینونه چې دي د برق د شارټۍ څخه مخنیوی کوي. خیلی احساس خوش دارم چون که اول کار خارجی ها و پاکستانی هندیا که میکرد الان خودم کار میکنم. من خیلی خوش هستم. ما از این پروژه خیلی خوش هستیم با خاطر که منفعت مردم است. کاری که مثلا در زمین هموار در 2 روز 3 روز انجام میشه در اینجا مدت 1 هفته 10 روز به او خاطر نسبت به مسیر راه است، نسبت به ارتفاعات است، نبود امکاناتی که در اینجا ماشینری و وسایل دیگه پا بسیار به مشکل میاد، به او خاطر یک ذره زمانگیر میشه.